اتوبوس گرفتیم، از همین الان ولاگ شروع میشه. ولاگ از همین اصلا بهترین اینجا برای شروع ولاگه. ما بلیط خریدیم و پول دادیم و الان سر پایین گفت پر شده. یعنی چی؟ یعنی چی پر شده؟ نظر شما چیه؟ من گوه واقعا پشمام ریخته. یعنی چی پر پول دادیم؟ مثل اینه که اتوبوس کمره کنه. پشمام ریخته واقعا. نمیدونم چیکار چون میلرزه. چون ولاگ ما کنسل نمیشه. ما در هر حالتی ولاگ رو ادامه میدیم. بالرین کن پشت این آقای بچه خیلی کنه. بچه بیاین تیتاب خریدن خیلی خوشمزه است. خیلی هم خوشمزه است. خیلی هم خوشمزه است. بچه ها چی بخواستم؟ آها بچه ها فوش میدیم. اینا که نمیفهمن که بچه ها من فوش میدیم. حالا خودم میشینم. آره اصلا مهم نیست برام واقعا. جدی پول دادیم و وایسادیم. یعنی هیچ من اتوبوس توی شهری سوار می‌شدیم باز همیشه جا برای نشستم بود. همینی که چه بگم حرف دلم بزنم. مردی که نشسته مرسی. بچه ما اصلا آدم بیادمی نیستیم. فکر بچه ها من فداکاری کردم جامو دادم به بچه ها که خالی میشه. واقعا زشت. مقام و معرفت در این کشور حرف زده مرده بچه نه اینجا نه خیلی موقع بزرگ بده. آقا رسیدیم. منتظرم دوستان بیان پایین بریم به سمت گشت گذار. کجاییم با؟ بریم بزن شهر بگرد یکی خوب بخوریم. گشنت نیست. یکم خوشمزه است. بچه ما دوست پیدا کردیم. سلام قشنگ. سبحان الله گربه‌ای که در ایتالیا کیک خورد. بچه ها آتوسا از وقتی راه افتادیم داره قره تیتاب میزنه. آقا چی بهت حق انتخاب میدن به تیتاب میگیره؟ واکنش 90% مردم ایران که با تیتاب بزرگ شدن. اونجوری زحمت میکشیم. خدا اینو نشیدیم یعنی که این کار به خرج تیتاب دادن. یعنی چیز خیلی خوشمزه یه آدمو خوشحال میکنه. منو خوشحال میکنه نه آدمو. این برای اینکه جلوگیری بشه از خطاب شدن داره این رفتارا رو در میاره. پس فهمیدم. مارشملو دوست نداره. یک سلیقه‌ای داره بعد به موتور Treat me like white teeth, don't get me dirty. آتوسا 22 ساله سینگل ولی به هیچ کی پا نمیده. برای خودمه. آتوسا یه بالرینا کاپوچینو برامون برو. بالرینا کاپوچینو la moglie la musica la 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 به هم میخوره برای بار اول. بچه‌ها Treat me like white teeth. بچه واقعا راست میگه. بچه واقعا شهر ساکتیه. آتوسا نمیذاره حرف بزنم. من مجبورم این کارو بکنم. بچه من نظر در مورد آتوسا چیه؟ بیادبه. بچه آتوسا کیک مدلات تیتاب بهترینه. کامنت ها بنویسین تیتاب بهترینه. خداحافظ. که توی خیلی قدیمی ان دقیقاً یادم نیست مال چی ان. برمیگردم به دوران فکر میکنم که خیلی مثلا برمیگرده به دوران خیلی قدیمی. آره نمیدونم دقیقاً که خب داراشونو که از آهک گذاشتن به عنوان ملات. همونجوری که توضیح میدی فیلم میگیره. چیزا هستش.
بدون ملات ساخته شده به شیوه سنتی با استفاده از سیمان با چسب. با چسب ساختن. بعد سقفاش معروفه که سقفاش از سنگای خشک و بدون ملات ساخته شده. این سنگا رو میکندن از همون موقع استفاده میکردن. چرا این کارو میکردن؟ مثل حالت نمیدونم اگه جنوب ایران رفته باشین سقف‌ها گنبدی ان برای اینکه واسه میشه که هوا خنک بشه. هوا خنک کردن مثل بادگیرای یزده. یه چیز تو مایاست. یه چیز دیگه هم که جالبه اگر ببینیم در موردشون بعد عکس بگیریم روی بعضیاشون نمادهای عجیب غریب کشیدن رو سقف‌ها و اینا. یه سال الان یه کلاه اسقف اون سقف اون چیه؟ قرن 15 میلادی برمیگرده. ادامه بیشتر توفیلی هایی که امروزه در ساخته شدن یا قرن 14 یا 17 یا 18. علت ساختشون بدون ملات اگه گفتین چی بوده؟ به خاطر این بوده که اون زمان حکومت ناپلی مالیات سنگین جان خودم گفت عینک. مردم برای فرار از مالیات نخواهی اول هم همه شمالی بودن مالیات ندارن. بچه این همون علامت هست که ملیکا داشت میگفت سخت‌ترین کار دنیا عکاسی این دو نفره. کلاهای سنگی میدادم افتاده. منم همین. سرلشون نتو درست کن برو. ما رو پست نکنید. نه همه رو پست میکنم. دارم فیلم میگیرم کس. بچه آتوسا داره مشکلشون رو درمان میکنه. حتما ما رو ساپورت کنین تا بتونیم هزینه درمانش رو به عهده بگیریم. Hello there. احمق منو بالرینا کاپوچینا la moglie Cappuccina assassina. La musica. la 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 la. برو بگیر. نه اینقدر حالت نمیخواد که بول بگیر. Why are we still here? Just to suffer every night. بیا با من بیا. چرا عصبی شی؟ Stop it. بچه ما در کلیسا هستیم. همین اجازه با شلوارک و اینا نمیتونیم بیایم ولی ما اومدیم. ما پروتر از این یو پاپروت شد. خیلی قشنگه. آجی چه خیابون خوشگلیه. خوشگله یه بلاها موهات رنگ طلا. بچه ما همچنان داریم میگردیم. اسم اونجا چی بود؟ ترولی تموم شد. حالا داریم بقیه جای شهر رو میگردیم. ترولا Stop it. Uno trollo. بابا سلام من مختار هستم و میگم اونو بچه‌های عزیز خیلی چوسی میاد مجبورم. شاتات بدیم به علی استوری. چوسی شدم زر و داف شدی. متوجه نمی‌کنی. اینو خودم هم نمیذارم تو ویدیو ببینم. این چیه که نوشته فری ویزیت؟ کم بلاک بگیر. چرا کم بلاک بگیرم؟ امی چه فرکاز و سورل اینا میگه دوستان برای چی؟ خواهرها برای چی؟ یکی دوستا همینجوری اتفاقی هن، خواهرها انتخابی هن. بچه ما رو میگه بدستی.
بگم پولیز خاصی خوراکی برای فروشه مال اینجاست. مثل اینکه معروف مال اینجاست. اینا با اینا فیری میتونستیم وارد مغازه شیم. دمتون گرم. واقعا عشق دادین که فیری با گذاشتیم وارد مغازه‌تون شیم. اما بگی مامانت کام ببینم. حالا خیلی خوشگل شده. نگاه. حالا قراره بپیچونم. خاله کلاه منو دزدید. بالرینا کاپوچینو شده دیگه. در خودش داره میره به بالرینه. نگاه. اینو رو ببین. بالرینا کاپوچینو. اینم که همیشه تو تصویر منه. کی من؟ با اون مارشملو. یه رستوران اسم رستوران چیه؟ نکلو. بریم ببینیم منوش چجوریه. دنبال یه جایی با قیمت خوب و غذای خوشمزه که بتونیم مراقب نباشی واقعا تو پاچه. آره که بریم مثلا یه غذای تیپیکال همینجا رو بخوریم ببینیم چطوریه. اون وره گفتن همه میزا رزرو شده. خیلی عجیبه. لازیرا فوکاچریا. فوکاچریا دیگه میتونیم آره بریم فوکاچریا. بریم فوکاچا بخوریم. اینو چی کار می‌کنی؟ سبحان الله کجا فهمیدی چی میگی؟ به فوکاچه اول چند میدیم؟ خیلی خوشم. 10 خیلیه ولی خب اصلا نه از 10 این کلا مشکل با البروبلوی حجازی انتظام فوکاچا رو خیلی نیستم. یعنی مثلا میخوام فوکاچا کلا نمره بدم 4 میدم. خودش نگفتیم درست به خود گفتم من به این فوکاچا 7 میدم. من 7 سه هاتداگ گرفته. آلبروبلو هاتداگ گرفته. حالا اینش اصلا کار نداره. فوکاچا رو نخوردم. وقته هاتداگ گرفته. داره خور میزنه چرا سس کچاپ نمیتونم بگیرم. چون ایتالیایی یه ذره حساسم به این قضیه کچاپ زدن دیگه. الان میگه من چرا نمیتونم بگیرم. الان به خانم بگم خانم انقدر خانم دشمشتیه که من نمیدونم مثلا تو گوشمون اگه بگی کچاپ بمون بده. بچه بالا. نظر شما چیه؟ Disgusting shit. من دارم پیتزا مارگاریتا. خب میگفتی من پیتزا مارگاریتا میخوام بریم یه جایی که من پیتزا مارگاریتا خودت اینجا رو پیدا کردی. یه روژه لب خوشگل برای خانم زدیم 2 قرطونیمش هم باقیه. بچه‌ها این اینا دارن همچنان دعوا میکنن و چی میگی؟ واسه مهمونم کرده ما رو قراره که ما پولی بابت غذا ندیم. من به دور پدرم خندیدم اگر بخوام که از شما بگیرم. 1.5 یورو آبه. چرا یه آب باید 1.5 یورو باشه من نمیفهمم. بریم پیش بسوی آب مفت. بچه‌ها آتوسا اومد تینت بزنه برای امریکا. من برای خودم خوب مردم فکر نکنین یه جا خلوت. ملیکا از روش زدن جلو مردم ترس داره ولی ترسش امروز به واقعیت پیوست چون شد تو لباش. الان چقدر خوشگل شده. برو. همتون قر میزنید. قر نزنید. دقیقاً و من باید اینجا شما دوتا رو جمع کنم.
Hello, I am under the water. Please help me. موندی؟ حاجی اینقدر روش خورده دیگه مزهارم قاطی کرده. کجا این تونده؟ نخور. بس آتوسا از سلیقه است. من سلیقه‌ام و شما رو به عنوان دوستان انتخاب کردم. شما خوش سلیقه من انتخاب کردید. قوی بود. منظره رو نایس. 400 یاد بریم و آردی تموم شد. آلبرولو رو تمام کردیم. فعلا داریم من مناظر لذت میبریم. در سمت تو هم مامانی داره میریزه، پیپی دارم یه ریزه. دکتر که یه آهنگم گذاشته گوشش داره گوش میده و اصلا دکتر دلم باران. شما چی میفرمایید؟ مزاحم نشو بده سی. دادم سی. دکتر به چی گوش میدی؟ دستم باران. به چی گوش میدی؟ ما آفتاب لب آفتاب لب بومه، روزگارش تمومه، بلک تنگ غروبه. یه قصه لیمونی گرفتم، چند پسته‌ای گرفتم. کل نظرمون رو بخوایم بگیم در مورد آلبرولو، خیلی شهر کوچیک و باحالیه. برای اینکه مثلا یه صبح تا عصر توش باشی خیلی کیف میده. ولی خب مثلا ما الان بعد این مدت خسته شدیم، ولی واقعا ارزش یه بار اومدن اینجا رو داره. بیشتر درد این می‌خوره که مثلا توی راه یه استاپ داشته باشی، تو راه به یک جایی یه استاپ داشته باشی، شهر رو ببینی و بعد مثلا رد شی. میگم یه صبح تا عصر مثلا نهایتا. این از ولاگ امروز. مرسی از اینکه ویدیو دیدید. خداحافظ. وقتی که میام اینجا بیلیف di amici devono essere come i soldi با شما دوتاست. سینگله؟ آیا راوند 2 فایت. رسیدمون دور نمیندازی چون میگه جیشمون بگیره. میگه دوستا باید مثل پول باشن، تقلبی نباشن. راندان همه برید میرفتن پرتقال دان زدن. کامستای حالا تا 2 روز پیش گفتی حالا چطوره؟ بچه اگه Q&A آتوسا رو میخواین توی کامنت ها بنویسین.